نعمت فمن الله. در این آیه منشأ نعمت و هدف نعمت یا مستفید از نعمت بیان شده. و ما بکم من نعمتن، پس نعمت برای شما آفریده، هر نوع نعمت مادی و معنوی. از کجا آمده؟ ابتکار خودمون بوده؟ چشم تو ابتکار خودته، گوش تو ابتکار خودته، عقل تو ابتکار خودته. اگر بگی ابتکار خودمه، خودت به خودت گفتی که داری دروغ میگید و دیگران هم بهت میخندن. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. و التین و الزیتون و طور سینین و هذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. ما انسان را در زیباترین شکلها و قالبها آفریدیم و قرار دادیم. احسن تقویم. و اعلی العلیین را براش مهیا کردیم، فردوس اعلا. و اگر نخواست و اعتراف به نعمتهای خوب ما نکرد، دنباله آیه ثم رددناه اسفل سافلین. منشأ نعمت خداوند هست. شکرم باید به خداوند بر بگردد. راهی جز شکر نداریم، چون همه ما نیازمند رشد هستیم، تعالی و ترقی هستیم و چیزی که نیاز ما را برآورده بکند، اون هم یک نیاز ضروری است. مگر اینکه خدای ناکرده نیاز خود را نفهمیدیم و نیاز خود را جابجا کردیم. وقتی میگم نیاز یعنی خیر خود را تشخیص ندادیم. نیازی که انسان را به شر بکشاند، اون نیاز نیست، اون تکبر هست. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. نیاز شما را در بازگشت به سوی خودم قرار دادم. اگر تو احساس نیاز کردی که به الله نیاز دارید و به همه نعمتهای خوب الله که برای سربلندی و سعادت و سلامت تو آفریده نیاز دارید و اعتراف دارید، یا به تعبیر دیگر خداوند رفع نیاز بندگانش را حلال خود قرار داده و پیامبرش را امر نموده که و یحل لهم الطیبات اعلام بفرمایند. طیبات را، پاکی و پاکیزگی و طهارت را برای شما حلال نموده. اگر خواهان رشدیم، باید نیاز خود را برآورده کنیم از نعمتهای خدا. نیاز ما از نعمتها استفاده از نعمتها نیست. مشکل ما اینجاست. ما فکر کردیم که هرچی امکانات و نعمتها بیشتر باشد، نیاز ما مرتفع می شود و ما بی نیاز می شویم. ولی واقع امر ما چیزی دیگر را می گوید. به اندازه این نعمت در ما هست که به تکبر و اسراف کشانده شده. به اندازه علم در ما هست که به نافرمانی و ایستادن در مقابل خدا منجر شده. دیگه نکته میگیریم از خداوند و برنامه های خدا با 2 کلاس سواد دانشگاهمون که آقا فکر میکنه کارشناسی ارشد حقوق داره میخونه. دیگه نکته از قرآن در میاره، خدا رو زیر سوال میبره.
نماز و تقوا و اخلاق و دینداری را زیر سوال میبرد. دختری وارد دانشگاه میشود، حجاب را زیر سوال میبرد. نیاز ما از نعمتها که باید از نعمت برداشت بشود میدونی چیست؟ که سبب رشد ما بشود. اونو باید استخراج بکنیم از نعمت. از هر نعمتی باید اینو استخراج بکنیم، چه مادی، چه معنوی، چه فکری، چه علمی، چه روحی، چه روانی، چه اجتماعی، چه سیاسی، هر نیازی که باشد. شکر. لئن شکرتم لازیدنکم. شکر نعمتت افزون کند. شکر رمز و راز موفقیت و عبودیت و بندگی است. تا تو شکر نکنی خدا تو را به عنوان بنده خودش نمیپذیرد. تو را فرعون و نمرود قلمداد می کند، تو را قارون زمان قلمداد می کند. این شکر است که تو را خلیل و موسی و عیسی و محمد تلقی می کند. بندگان شکرگزار بودند. ما باید خصلت پیامبران خدا را به خود بگیریم و اونها جز تشکر واقعی از خداوند و اعتراف به تقصیرشون در مقابل این تشکر واقعی چیزی دیگر نداشتن و اعتراف به تقصیر شکر را کامل می‌کردند. یک شکر داریم و یک اعتراف به تقصیر شکر که دوباره جزو مکملات شکر است. اگر شکر کامل نمیتوانید به خدا بگو خدایا این بضاعت من هست، این در توان من است، تو بر من منت بگذار، همین ناقص رو از من قبول بفرما. اگر خدا قبول نکرد بعد پشت به خدا بکن. چرا بعد از هر نماز خوندی 3 بار میگی استغفر الله استغفر الله استغفر الله؟ مگر نماز کار بدی است که استغفار داری میکنید؟ شما میخواهید نماز ناقصتون رو با معذرت خواهی که خدایا نمیدونم این نماز شایسته تو هست یا نه، این ذکر من شایسته تو هست یا نه، این تلاوت من شایسته تو هست یا نه. شما میخواهید با این 3 بار معذرت خواهی شکرتون و نمازتون رو کامل بکنید و به خدا عرضه بکنید. نه که این 2 رکعت نمازتون رو به رخ خداوند بکشید. نیاز ما تشکر از خداست. خدا همه چی داده. امروز فقیرترینش سیرترینه با مقایسه به گذشته. امروز زمین خیرات و برکاتش داره بیرون میریزه. هر چی زمین داره در آخر زمان بیرون میریزه. عروسی فقیرم شرکت میکنی درش اسراف میبینید. عروس خانم فقیرم 20 دست لباس تو چمدانش هست. داماد فقیرم یک پژویی در وز گرفته یا پژویی از کسی عاریت گرفته، گلکاری کرده روش. طرف نان نداره بخوره، پیاز میخوره که اشتهاش باز بشه. امروز فقر دیگر و نیاز دیگر دامنگیر ما شده. هرچی نیازهای دنیوی و مادیمون برآورده میشه کوچکتر میشیم در نظر خدا. خیلی حرفا طوری میخوام جلوه بدیم که در نظر خلق خدا و همسایگان و همشهریامون بزرگ جلوه پیدا بکنیم، ولی غافل از اون که روز به روز در نظر خداوند و فرشتگان خداوند که خوبیهای ما و نیتهای ما و کارهای خیر ما را می نویسن روز به روز کوچکتر می شویم. 2 نفر بیشتر وجود نداره. تو کوچک نیستی. چرا با معصیت خدا خودمونو کوچک می کنیم؟ 2 نفر فقط. یکی ذات الله است، دوم انسان است، فرمانده و جانشینش.
کسی دیگر هست؟ الله گفته من بعد از من نفر دوم جانشین من. جانشین الله کیه؟ جبرائیله؟ انسانه. این موقعیت رو شما تشخیص داده بودید که شما چه موقعیتی دارید، چه حرمتی دارید، و همیشه قدرت فرمانده به جانشینش منتقل میشه. جانشین یعنی کسی که حق امضا رو داره، یعنی فرمانده بهش حق امضا داده. جبرائیل که سفیره، نگفته جبرائیل جانشین منه، جبرائیل سفیره. انسان جانشینه و خلیفه است. این انسان به کجا داره میره؟ اگر جانشین فرمانده خیانت بکنه چه چیزی رو باید انتظار داشته باشه؟ گله از خدا نکنیم، از خداوند معذرت خواهی بکنیم، چیزی دیگر مطالبه نکنیم. نطلبیده خدا داده. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند تا تو نانی به کفاری و به غفلت نخوری. همه از بحر تو سرگشته و فرمان بردار. شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری. از خداوند بطلبیم که یک بار دیگه ما رو تحویل بگیره. ولی امروزه برعکس شده. خداوند التماس بنده میکنه ما رو تحویل بگیر. بابا باور بکن اینطوری شده. خداوند به اون عظمتش میگه بابا ما رو تحویل بگیرید. به یه شرابخوار میگه ما رو تحویل بگیرید. توبه بکن بابا. به یک بی‌حجاب میگه بابا بسه بابا. به یک رباخوار مسلمان میگه بسه بابا، به حلال نشدی، بسه، در به در دنبال بندگانشه. ما باید التماس خدا بکنیم ما رو تحویل بگیر. یه بار دیگه قلم عفو بکش. الله در به در. فرشته میخواد گناهان بنویسه، اون یکی خواهش میکنه دیگه نیم ساعت صبر کن الان توبه میکنه، من میشناسمش، این گولش زدن، این فلان کرده، من این آدم خوبیه، فریب خورده، الان توبه میکنه. شما یکمی تحمل بکنید الان توبه میکنه. سبحان الله. و پیامبر صلی الله علیه و سلم وصف خوشحالی زاید الوصف رب العالمین میکنه وقتی یک بنده توبه میکنه. میگه تصور بکنید که یک نفر با شترش مشک آبش هم گذاشته روش، طعام و توشش گذاشته رو اون شترش، در بیابان داره میره، آفتاب سوزان اونو میسوزونه، میرسه به یک درخت کهوری یا کناری یا به یک درختی سایه‌ای در بیابان، غنیمت میشماره، زیر اون سایه استراحت میکنه، دستش زیر سرش، مشک آب و توشه غذای راهش روی شتر رها میکنه که همین دور و برا بچرخه. وقتی بیدار میشه که شتر نیست، آب هم نیست، توشه هم نیست، دست به سرش میزنه و بهش فشار میاد. توی این بر برهوت آب و غذاش رو شتر بود، شتر هم رفته. همینجا راضی میشه به رضای خدا و توکل به خدا میکنه و تقریبا فکر میکنه که دیگه مرگش حتمی است و همونجا چشمش یا دلش خواب میره. یک دفعه بیدار میشه، میبینه که شترش بالای سرش ایستاده، اونو بو میکنه. از خوشحالی بلند میشه، دوباره حیات پیدا میکنه، میگه خدایا تو عبد منی و من رب تو. از خوشحالی اشتباه میکنه. پیامبر میفرمایند الله سبحانه و تعالی به بازگشت بندهش و توبه نصوح بندهش از این کسی که شترش گم کرده و این همه خوشحال شده بود که القاب و جا به جا کرد، خوشحال تر میشه.
در احادیث وارد شده که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند در وقت سحر که میشه خداوند از بالای عرشش میاد آسمان دنیا و صدا میزنه هل من مستغفرن، هل من مستغفرن، هل من سائلن. سه تا صدا میزنه، هل من سائلن، هل من مستغفرن، هل من داعن. آیا سوال کننده ای هست که این نصف شب من حاجتشو برآورده بکنم، خواستش رو اجابت بکنم؟ آیا توبه کننده ای هست که من قلم عفو بر گناهانش بکشم؟ آیا استغفار کننده ای هست که پی برده به اشتباهش من اشتباهاشو نادیده بگیرم و مغفرتم شامل حالش کنم؟ صدا میزنه. در روایات دیگر وارد شده که خداوند اول هر روز آغوششو باز میکنه تا اینکه گناهکار شب در اول روز جدید توبه بکنه و اون روز را با توبه استقبال بکنه و اول شب که میشه دوباره آغوشش باز میکنه، التماس بندگانش میکنه که آیا گناهکار روز هست که امشب شب جدیدیه، حداقل شبشو با توبه صبری کنه و شبشو چه به دست بیاره، شبشو مثل روزش از دست نده. و پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر کسی اول هر روز و اول هر شب سید الاستغفار بخواند، اعتقاد داشته باشد، به محتواش عمل بکند، اون روز یا اون شب بمیرد مستقیم بهشتیه. اللهم انت ربی خلقتنی و انا عبدک و انا علی عهدک و وعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علی و ابوء بذنبی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت. از مدرسه دینی بپرسید سید الاستغفار چیه؟ آقای استغفارها. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند این سید الاستغفار ردخور ندارد. یک بار کافیه که اول شب وقتی که شب را استقبال میکنی بعد از نماز مغرب شبت را با سید الاستغفار استقبال بکنید. اگر اون شب مردی معتقد بودی بهشتی هستید و از عذاب قبر در امانید. و اول هر روزت را دوباره با سید الاستغفار. من خواهش میکنم که انشالله هفته دیگه انشالله در نماز جمعه مدرسه زحمت اینو بکشه سید الاستغفار با ترجمهش بنویسه و در نماز توضیح بکنه. من میدونم که همه میخونن، نیاز ماست. اگر با بدون توبه از دنیا بریم مشکل ساز میشود برای ما. این جایگاه انسان است، جانشین خداوند. اما دیدگاه پیامبر درباره انسان ها چیست؟ به نظر شما کی هستید و پیامبر صلی الله علیه وسلم چه دیدگاهی نسبت به ما و شما دارد؟ چطوری ما و شما را معرفی می کند؟ بسیار حدیث زیباست، همه احادیث زیباست، همه احادیث گوهرباره، در گرانبهاست. اما این هم یکی از زیباترین تعبیرها درباره انسان هست، اونم از جانب چه کسی؟ یک انسان شناس به تمام معنا، یک انسان شناس به تمام معنا، یک طبیب، کسی که تخصصش انسان شناسی بوده. رسول خدا صلی الله علیه و سلم معلم بشریت. حاضر نیستی با هم یک صلوات محمدی غرا خط بفرمایید؟ این 40 تا فایده گرفتید، 40 تا فایده الان گرفتید. در کتاب اقتطاف الثمر و التقاط الدرر برای یک بار صلوات 40 فایده گفته. یک بار صلوات 40 فایده. دنبال چی هستی؟ حیف نیست که روز جمعه استفاده نکنی. همه آمدن که استفاده بکنن. و برید دیگه، سفره آماده است، گشنتون نیست. کولر تو خونتون هم خیلی خنک‌تره، اینجا که کولر هم روشن نکردن. برید دیگه.
همون جوانایی که ما به نظرشون نداریم میگیم گاه وقت شیطنت میکنن، کجا رفتن؟ همه نشستن تا دم در نشستن. یک بار صلوات 40 فایده. بزرگترین فایده شو من میگم، هر کی یک بار صلوات فرستاد، پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند خدا 10 بار برای صلوات میفرسته. بسته؟ این اولین فایدهشه. 39 تاش دیگه برید از اون کتاب بنویسید. یک بار 10 بار خداوند، این یکیشه، 39 تای دیگه مونده. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند الناس معادن كمعادن الذهب والفضه خيارهم في الجاهلیت خيارهم في الاسلام اذا ما فقهوا. چرا آدم خودشو پایمال میکنه؟ بهت میگن استاد پروفسور، آقای دکتر، آقا سید، جناب آقا. آقا پروفسور، آقا دکتر، آقا سید، جناب شیخ، مولانا، شیخ الاسلام، اینا زمانی به درد میخوره که انسان با تقوا و با خدا باشه. حتی اگه بهش نگن جناب پروفسور، شیخ الاسلام، حضرت مولانا فلان، ولی اگر خدا بکنه که من و تو با شکر خدا خودمون رو حفظ بکنیم و خودمون رو به خدا نزدیک بکنیم، وگرنه این القاب هیچ کدوم به درد نمیخوره. امروزه وقتی خوب نگاه میکنین، همین هایی که القابشون رو گفتم، خیلیشون مواد مخدر، شراب، ظلم، مال مردم، پشت همین القاب خودشون رو قایم کردن. به جایی رسیده که به یک سرمایه‌دار میگن که چرا حج نمیری؟ بعد جواب میده من نمیخوام پول مردم بخورم، مال مردم بخورم. عجب، چه ربطی به حج داره؟ میگه چرا حج نمیری؟ میگه من نمیخوام مال مردم بخورم. با حج برو، مال مردم هم نخور. چون که فلان حاج آقا و فلان حاج آقا و فلان حاج آقا پشت حجشون قایم شدن، خیلی هم پشت نمازشون قایم میشن، خیلی هاشون هم پشت عبا و ماشورشون قایم میشن برای فریباندن مردم، خیلی هم پشت شیخ و مولانا قایم میشن. الناس معادن، میگه انسان ها چون معدن های طلا و نقره هستند. سبحان الله. شما این حدیث رو شنیده بودید که پیغمبر به شما بگه، نه مردم ها، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به شما بگه شما چون معدن های طلا و نقره هستید، هر کدومتون. ما نشنیده بودید؟ یعنی دین پیامبر اینطوری بزرگ درباره ما، پس چرا ما سیگار میکشیم؟ چرا قلیون میکشیم؟ چرا تنباکو میکاریم؟ سود داره؟ چرا شراب میخورن جوانا؟ چرا مسلمان‌ها تریاک میکشن؟ چرا ظلم میکنن؟ این که نمیتونه معدن خیر باشه. پیامبر صلی الله علیه وسلم وقتی تشبیه میکنه انسانها رو، میگه الناس معادن، انسانها چون معدنهای کمعادن الذهب والفضه، چون معدنهای طلا و نقره هستند، به شرطی که آگاه باشند، به شرطی که بیدار باشند، به شرطی که تحصیلات داشته باشند، به شرطی که فکرمند باشند، تفکر داشته باشند، اذا فقهوا، درایت داشته باشند، علم داشته باشند. امروز مردم، دولت مردان، همه دنبالن که یه چاه نفت رو کشف کنن، نفت در بیارن، بشکه $60 و $70 بفروشن. امروز مردم و دولت مردا دنبال اینن که یک معدن طلا در بیارن، استخراج کنن طلا و تبدیل به شمش بکنن و فلان بکنن. یک معدن گازی یک جایی در بیاد، همه خوشحالن.
در صورتی که پیامبر میگه همه شما، هر کدوم شما یک معدن طلا و نقره است. سبحان الله. یک انسان میگه یک معنا، یک معدن. من یک زمانی نوار سخنرانی دکتر آزمندیان تو ماشین یکی از دوستان، نمیدونم شنیدید اسمش یا نه، تکنولوژی فکر، نوارهای خوبی داره، گوش بدید. تکنولوژی فکر یعنی فکر رو توانمند میکنه، بعد فکر مبتکر میشه. میگفت که اگر یک انسان رو بتونید بیدار بکنید، اگر یک انسان رو بتونید بیدار بکنید، فکرش رو فعال بکنید، هر انسان یک پروژه است. هر انسان یک پروژه است. ولی پیامبر صلی الله علیه و سلم 1420 خورده ای سال گفته هر انسان یک معدن هست، نه یک پروژه. به تعبیری دیگه هر انسانی هر ثانیه عمرش یک پروژه است. تعبیر پیامبر معنیش اینه که هر انسانی اگر خودشو پیدا بکنه اونقدر با برکت میشه که هر انسانی هر ثانیه عمرش، هر دقیقه عمرش یک پروژه است. این انسانه معدنی است که هرچی خوبی استخراج بکنی تمام نمیشه. به نظر شما اینجا اکثرا باسوادن. من هر جای میخوام مثال بزنم بگم روستای رویدر، شاید بهتون بر بخوره، ما بخش شدیم. شدید یا نشدید؟ شدید. بخش رویدر میخوام مثال بزنم درباره تحصیل و سواد و علم و دانش، میگم رویدر رو. این معدن ها رو باید کشف کرد. انسان ها هر کدومش یک معدنه. تلاش بکنیم تا همه رو کشف بکنیم. کشف انسان ها به عنوان یک معدن فناناپذیر، چون این معدن، اینجا معدن ها، اینجا و اینجا. چرا وقتی که یک مسلمان و یک مؤمن واقعی خودشو پیدا میکنه در سایه ایمانش و نیت خیرش، لامتناهی میشه، خیرش فناناپذیر میشه، برکتش لامحدود میشه، چون این با این وصل به بالا، این و این وصل به بالا. کل من علیها فان و یبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام. با سور دوم اسرافیل، با سور اول اسرافیل، ببخشید سور دوم اسرافیل 3 بار در سور میدود. خیلی وقت پیش سور رو گرفته، بوق. سور اول بهش میگوین سور فزع، سور وحشت. فزع یعنی وحشت. اول صداش ضعیفه، میاد همطور، بعد به جایی میرسه که وارد سور دوم میشه. کم کم سور شدیدتر میشود، صدای اون بوق شدیدتر میشود، به جایی قوی میشود که پرده گوش پاره میکنه و دلو در سینه میفشارد و مغز متوقف میکنه و حیات از انسان و تحرک از انسان میگیره. اونجا بهش میگن سور سعق، بیهوشی. قسمت دوم سور بیهوشیه. کل من علیها فان. همه میمیرن، متحرک میشن، ساکن میشن، از حرکت میافتن. حضرت میخوام سور سوم سور قیامه. سور سوم سور قیامه. سور به پا خواستنه. شلواری نیست که بکشید بالا، فراموش کرده بودید دکمه شلوار رو تو ببندی یا زیبش بکشی بالا، هرچی دست میکشی شلوار نیست. لخت مادرزاد،
فاذا هم قیام ینظرون یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. آسمان عوض میشه، زمین عوض میشه، همه بارز میشن، از قبراشون مثل مور و ملخ، زن و مرد، لخت و عریان، مادرزاد بلند میشن. کسی حتی دستش این کاری نمیکنه جلو شرمگاهش بگیره، هیچ زنی، مردم کنارش ایستاده. ذهنشون به اونجا نمیرود که نگاه به سینه زنی بکنن یا به شرمگاهش بکنن. هر کسی سرشو گرفته اینطوری، فکرش فقط رو اون قضاوتی است و اون میزانی است که گذاشتن که چطوری درباره اونها قضاوت میشود. همه میمیرن اما یه نفر نمیمیره. باور بکنی یه نفر نمیمیره. اون کیه؟ همه میمیرن اما یه نفر نمیمیره. کل طبیعت میمیره اما یه نفر نمیمیره. غیر از خدا یه نفر دیگه نمیمیره. اون کیه؟ اون کسی است که نخواد بمیره، همیشه تلاش بکنه که همیشه زنده بمانه. میخوای بگم سعدیا مرد نکونام نمیرد هرگز، مرد آن است که نامش به نکویی نبرند. اون یک نفری که همیشه نیت خیره، همیشه تفکرش مثبت و خیره، همیشه قدمش خیره، همیشه بخششش خیره، همیشه نگاهش خیره، همیشه زبانش خیره، همیشه گوشش خیره، همیشه حرکتش خیره، همیشه دعاش خیره، همیشه قلمش خیره، همیشه درمش خیره، همیشه قدمش هم خیره. سعدیا مرد نکونام نمیرد هرگز، حتی اسرائیل هم چارش نمیکنه. باور بکنید حیات جاودانی را برای خودتون در حیاتتون تضمین بکنید که هیچ موقع نمیرید. الناس معادن، کسی که دلش و فکرش به بالاست خیر و برکتش بی نهایت میشه. من مثال میزنم کسی که میشناسیدش، شیخ زیایی رحمت الله علیه. در سن کودکی پدر و مادرش کاشف بودن، کشفش کردن. زمانی که بچه بود میچرخید، خیر را در پیشانی این بچه مشاهده میکردن، در نتیجه کشفش کردن، فرستادنش در کودکی مدرسه دینی احمدیه عوض. روز به روز این شکوفاتر میشد. اون تیزبینی پدر و مادرش. مؤمن فراست داره. اتقوا فراست المؤمن فانه ینظر بنور الله. برحذر باشید از تیزبینی مؤمن، فراست مؤمن، چون با نور خدا میبیند. سبحان الله. فرستادنش مدرسه احمدیه، میخواستن این معدن رو کم کم شکوفا بکنن، اشباع نشدن. گفتن این بچه استعدادش بیشتر از عوضه و یک عالمه، باید بره مدینه، اونجا تکیه بر منبر رسول الله صلی الله علیه و سلم و از چشمه ناب و زلال و صافی مدینه از اونجا خودشو سیراب بکنه و علمایی که در جوار حرم رسول الله صلی الله علیه و سلم برای نشر علم در مدینه النبی و در حرم نشستن، در سن نوجوانی یا جوانی حافظ کل قرآن در همان روضه شد. یک معدن استخراج میشه، وقتی کشف میشه، بعد 14 سال اونجا موند، در دانشگاه مدینه درس خوند، در حرم درس خوند، پیش مشایخی که سر کلاس درس حاضر میشدن یا در حرم حلقه داشتن، در مسجد نبی صلی الله علیه و سلم اونجا شرکت کرد و 14 سال خودشو سیراب کرد. الان معدن به اوج رسیده، حالا باید در گرانبها ازش استخراج کرد. وقتی آمد به منطقه
100 تا عالم ازش استخراج شد، رفتن مدینه برگشتن. از اون 100 تا 5000 تا طلبه و طالبات استخراج شد. الان کل منطقه رو سیراب کردن، 70 تاشون هم توی این مدرسه هستن. 500 تا حافظ دختر و پسر ازش استخراج شد. اکثر این 5000 تا همه یا فوق دیپلم یا لیسانس هستن یا فوق لیسانس دارن. سبحان الله. هنوزم که داره میره. یک نفر در سن کودکیش بچهش متوجه میشه که این یک معدنه، کشفش کرده. ما باید در سن کودکی تست بزنیم. تست بچه های 4 ساله 5 ساله رو تست بکنیم، استعداداشون رو اندازه بگیریم و بعد جهتشون بدیم. یک نفر 5000 تا عالم تا الان ازش تولید شده. 100 تا عالمه که در مدینه درس خونده، 500 تا حافظ قرآن در 3 تا استان جنوبی. هنوز که داره میره. از این 5000 تا 6000 تولید بشه داره میره. ارزش داری که پسرتو بفرستید مدرسه دانشگاه؟ اگه ارزش داره پس چرا از مدرسه حمایت نمی کنی؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم علم را داد به علمدار در فتح خیبر. غیر از علی چه کسی میتواند باشد رضی الله عنه؟ سوال کرد علی کجاست؟ گفت علی چشمش درد میگیره. نیامده. گفت بگید بیاد. آمد، فوتی کرد تو چشمش، بعد گفت این پرچم و دست تو میدهم، علم اسلام. گفت فردا علم را به علمداری میدهم که هم اون خدا را دوست دارد هم الله اونو دوست دارد. صحابه تا صبح خواب نرفتن که این چه کسی است که علم میخواد فردا تحویل بگیره، هم این خدا رو دوست داره هم خدا اونو دوست داره. علی یعنی این. علی نزد اهل سنت یعنی این جایگاه واقعیشه. رضی الله عنهم و رضوا عنه. عمرم یعنی همین، عثمانم یعنی همین، ابوبکرم یعنی همین، عایشه ام المؤمنین یعنی همین، حسن و حسین یعنی همین، فاطمه یعنی همین، امهات المؤمنین یعنی همین، اهل بدر یعنی همین، اهل بیعت الرضوان یعنی همین. رضی الله عنهم و رضوا عنه ذلك لمن خشی ربه لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره. خدا راضی شده از اون 1400 نفری که زیر درخت در بیعت الرضوان دست بیعت تا مرگ برای دفاع از اسلام به تو دادن و در رأسشون ابوبکر و عمر و عثمان و علی بود. صبح همه رفتن که این شخص چه کسی است که انتخاب میشه. همه کنجکاو بودن که علم دست خودشون داده بشه. یک دفعه صدا زد علی کجاست؟ گفتن چشم درد داره. گفت صداش بزنی بیاد، با چشم دردش بیاد. نگاهی به چشمش انداخت و فوتی در چشمش کرد، چشم داشتی برطرف شد و علم به اون داد. اما گفت علی تو را میفرستم به خیبر، شمشیر نشون مردم ندید. اونجا قبایل یهود بودن، بزرگان یهود بودن. گفت شمشیر نشون کسی ندید، تو علم دارید. ای علی لأن یهدی الله علی یدیک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم. اگه یک نفر در این خیبر توسط تو هدایت بشه دین و یمین اسلام و تو عامل خیر باشی، سبب خیر باشی براش، از شتر سرخ بزرگترین سرمایه در اون زمان برای تو بهتره. علی علم میدونست که اگر هدایت بشه یعنی چی و شتر سرخ یعنی چی. علی کسی بود که دنیا را ستلاقه کرده بود و همیشه به دنیا نگاه پشت سرش میکرد که دنیا با یه زرق و برقش دنبالشه. چند بار باش صحبت کرد، گفت حرف حالی نیست بگه، برو دنبال من نگیر. اون میگفت من عاشقتم. علم میگفت یا دنیا غری غیری فانی طلقتک ثلاثه.
ای دنیا برو غیر از من بفریب، خدا تو را دارالغرور معرفی کرده و متاع الغرور معرفی کرده. برو کسی غیر از من بفریب، من تو رو 3 طلاقه کردم. وقتی گفت 3 طلاقه دیگه دنیا ازش ناامید شد. 3 طلاقه دیگه بازگشت نداره. ما باید تلاش بکنیم انسانها را کشف بکنیم. من در خاتمه به من خیلی سوالا دادن درباره این بگو، درباره اون بگو، درباره شراب. الان چند تا سوال آمده. من نیامدم درباره این و اون بگم، باید تا اصل بنشینیم. مهم که اون حس رو من بیدار بکنم. نماز جمعه برای بیدار کردن حسه. وقتی تو توبه کردید راه تو پیدا میکنید. وقتی تو فکر کردی در راه خدا و ارزش‌های دینی و ارزش‌های انسانی خودت و جایگاه خودت رو شناختید، خودتو پیدا میکنید. درباره شراب صحبت کردن نه 1 جلسه و 2 جلسه و 100 جلسه میخواد. درباره زنا، درباره ربا، هر کدوم یک دنیایی است. در راه که می آمدم یک جوونی تماس گرفت با من، گفت شیخ اینایی که میرن تهران یک معامله هست به اسم، حالا من میدونستم چی میخواد بگه، گلد کویس، اینایی که سکه مشتری پیدا میکنن، هر نفر 10 نفر بچه سکه میاد تو حسابشون، حکمش چیه؟ گفتم حکمش حرامه. 3 سال پیش هیئت فتوای علمای اهل سنت جنوب فتوا صادر کردن که این تجارتی است حرام و بر مبنای حرام شاهد گذاری شده و درش فریب هست و وصل به شرکت‌های یهودی. و دوباره یک مدتی قطع شد، خیلی ها ورشکست شدن، بی آبرو شدن، فراری شدن. الان چند مدت 4-5 ماه دوباره فعال شده. ریشش هم یک از تهران بیشتر زنگ میزنن. این جوان هم همه میخوان برن تهران دیگه. ماهانه شمش میاد و سکه میاد تو حسابشون، هر کدوم 20 نفر مشتری پیدا بکنن. ولی این اگر روزی 1000 سکه تو حسابت بیاد، وقتی علما رأی نهایی رو صادر کردن هیئت فتوا که این حرامه، بعد گفتم شما شماره، البته تا من بهش گفتم حرامه دیگه نگفت چرا و چرا و چرا. بعد گفت چشم، یه جوونی بود صداش، گفت چشم شیخ. گفتم نه چشم خالی هم نه، شماره فاکس بده، من فردا انشالله شنبه برات فاکس میکنم نص هیئت فتوا و علت تحریمش که چی گفتن تا قانع بشید. اینجا زده شده، اینجا هم هسته. مال شما را فریب نده. مال خیلی خوبه. دوستان تعریف میکردن، میگفتن یک جوان روستایی تو همین منطقه 16 سالش بوده 900 میلیون تومان پول داشته. 16 سالش بوده 900 میلیون تومان پول داشته. کاچاک سیگار میکرده. 16 900 میلیون. حالتتون الحمدلله خوب دارم میبینم. حالتتون یک دفعه بس نشد که 900 میلیون، نه خیلی طبیعی نشستی. تاثیر ایمان امروزه. چون صحبت رو کامل نکردم. قارون هم وقتی که با کبکبش و دبدبش تو خیابانها و کوچه های محلش میرفت، لعاب فقرا زیر شده بود. یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، ای کاش ما هم مثل اون چیزی که به قارون داده شده بود داشتیم، یا نیمه از اون داشتیم، یا 1/3 و 1/100 از اون داشتیم. ولی من اینو به شما بگم که یک روزی بلال 1/5 اسلام بوده. همین بلال سیاه حبشی، برده، غلام، زرخرید، یک روز 1/5 اسلام بوده. اول پیامبر صلی الله علیه وسلم، اولین زنی که اسلام آورد خدیجه، اولین کودک حضرت علی که اسلام آورد، و اولین مرد ابوبکر، و اولین برده اون 4 نفر، علی و خدیجه و ابوبکر و رسول الله 4 نفر. نفر 5 اولین برده و غلام بلال. 1/5 اسلام. حالا برو پول جمع کن. چندم میخوای بشید؟ پول خیلی خوبه، شرطی که فقر نفروشی، مردم اسیر نکنی با پولت، جامعه رو از ایمان توهی نکنی با پولت، با یک عروسی غیر شرعی.
همه شراب و زنا و چشمچرانی. میگه زنا چیه؟ زمینی تو سر عروسی فراهم بکنی که مردم به قصد بد جوانا نگاه به ناموس مردم بکنن. حالا تو داری جشن میگیری، دلش خوشه که جشن عروسی پسر مثلا 25 سالش داره میگیره، پولم داره، زمینی رو فراهم میکنه، ارکسترای مبتذل و فلان و که جوانا شراب بخورن، زنا بیان برقصن، جوانا هم چشمچرانی بکنن. خودش هم داره میخنده، کیف میکنه، پذیرایی هم کامل داره میکنه. از اون طرف نمیفهمه که گناه همه اینها به گردنش نوشته میشه با اون پولی که داره. یک مجتمع فرهنگی بزن، یک کتابخونه بزن، یک کارهای خیر بکن. تو سیده های من اگه که دنبال داری میکنی، سیده ها روستای کویک هست در اطراف بندر جاز. یه روزی با شیخ ابوکریم با دوستان میرفتیم، یک دفعه موبایل زنگ خورد که فلانی یک پیرزنی مادر پیری مهیاب فروش در بحرین، کارشی که مهیابه بفروشه، پکاره بفروشه، 10 تومن 20 تومن 50 تومن جمع کرده 7-10 سال. به من زنگ زده گفتی یه مسجدی به اندازه 11,600,000 تومن میتونی برای من درست کنی؟ من فرستادم منطقه نمیدونم فلان اطراف خمیر، گفتم با این مبلغ اینجا مسجد درست نمیشه، کمتر از 30 میلیون درست نمیشه. سبحان الله. ما رسیده بودیم نزدیک جاست، 5 کیلومتری جاست. زنگ تلفن از دبی، نماینده اون مادر گفت فلان حالت خوبه؟ گفتم شما کجا، اینجا کجا؟ و یادی از ما کردی؟ و گفت یه مادری 11,600,000 تومان فقط پول داره، بیشتر هم پول نداره، یه مسجد میخواد، میتونی درست کنی؟ گفتم با 3 میلیون هم درست میشه، اینجا توی روستاها با 3 میلیون درست میشه. گرانترین خانه اون منطقه خانه کپری 120,000 تومان ما قیمت کردیم. روستایی که همه کپرن گفتیم قصرتون چند قیمتشه؟ قصرتون و قصر و فرماندهی گفت 120,000 تومان. یعنی کل 50 خانوارشون رو اگه کنار هم میگذاشتیم بازم نصف این مبلغ بود. 50 خانوار مسجد درست کردیم با 11,600,000 تومان. سال گذشته مکتب خانه تو همونجا برگزار شده، 80 تا دانش آموز اونجا فقه خوندن، سیرت خوندن، عقیده خوندن، قرآن هم خوندن. فرش البته نداره، کولر هم نداره، آب سرکن هم نداره. CD گرفتم بردم این سفر تابستون دبی، نوروز دبی تحویلش دادم، گفتم بفرستی برای مادر. وقتی نگاه کرده بود به این مسجدش اصلا باور نمی کرد که با پول مهیابه یک مسجد درست بکنه. بعد که گفته بودم که اینجا مکتب خونه چقدر خدا را شکر میکرد، بعد خدا تو دلش انداخته بود که من آخرش هم گفته بودم که یه آب سرکن و 2 تا کولر رو یه مقداری فرش میخواد، فرش دست دوم انداخته بودیم، اگر اینم تقبل بکنی، اگر هست، اگر نیست من خودم میدم. شما که این همه همت کردی، گریه کرده بود، گفت کسی شریک نکنه، من خودم پول میفرستم برای آب سرکن و 2 تا کولر و فرش، من خودم میفرستم، بذار مال خودم باشه. سبحان الله. آقا پول داره سر عروسی 10 میلیون تومان، مردم شراب بخورن، مردم چشترانی بکنن، خدا خشمگین بشه، جامعه به فساد کشانده بشه. دلش خوشه که آقا کت خدا و بزرگ محله، بزرگی به طاعت خداست، کوچکی به معصیت خداست. بالاخره تا گفتم به این جوان، گفت چشم. سبحان الله. جوان مؤمن هم داریم، وگرنه چونه میزد بابا این قصدشه تجارت، به شما چی؟ ایمان داشته جوان که زنگ میزنه روز جمعه، تابش میگه چشم، اما آج آقا نمیگه مال خودم برای خودم، مال مردم برای خودم، مال حلال برای خودم، مال حرام برای خودم. حاضر یه صلوات جانانه بفرستید؟ من اینو فقط میخونم، شعر نمیدم. علامت روگردانی خداوند از عبد و انسان این حدیثه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند علامت اعراض و روگردانی خداوند از عبدش
مشغول شدن عبد به چیزی که به دردش نمیخوره. خودتون رو محک بزنید. اگر دیدی به چیزی مشغول شدی که مفید نیست، به درد نمیخوره، بدونید که خدا از شما برگشته. و شخصی، پیامبر میگه، و شخصی که 1 ساعت از عمرش در غیر هدف خلقت خدا از اون شخص سپری بشه، میگه کافیشه که حسرتش طولانی بشه در دنیا و آخرت. میگه اگر 1 ساعت عمرت در غیر مفید و غیر ما خلق الله، اون هدف خلقت سپری بشه، پیامبر میگه، من نمیگم، میگه حسرت اون شخص در دنیا و آخرت خیلی طولانی خواهد شد. و بعد میگه کسی که سنش و من جاوز ال40 ولم یغلب خیره شره فلیتجهز الی النار، و کسی که سنش به 40 برسه خیرش غالب بر شرش نباشه، یعنی بیشتر از شرش نباشه، میگه خودشو برای رفتن به جهنم آماده بکنه. 40 ساله امروز چشم به هم بزنید، 40 سالته. امروز کودکی بعد پیریه، جوانی نیست. امروز به دنیا آمدی، عصر سرعته، فرصت نمیده که جوان بشی. هنوز جوان نشدی، پیر شدی. کسی که به 40 برسه خیرش بر شرش غالب نباشه، میگه خودش آماده بکنه برای رفتن به جهنم. پناه به خدا. امام حسن بصری میفرمایند طلب جنت بدون عمل گناهی از گناهانه، باید توبه بکنید. دیگه جنت با آرزو کردنه. خیلی جمله پرمغزی داره، میگه طلب بهش بدون عمل، میگه گناهی است از گناهان. سفیان ثوری میفرمایند، این تو راه می آمدم یک کتاب نصیحت امام غزالی به یک شاگردش، خواستم یه سری مطالب زیبا برای شما بگیرم، آخر صحبتم بگم. امام سفیان ثوری میفرمایند اول هر شب یک منادی صدا میزند از تحت عرش خداوند، میگه الا لیقم العابدون. اول هر شب میگه عبادتکارا بیدار بشن، بلند بشن. عبادتکارا بلند میشن، به نماز میپردازن. بعد وسط شب، نیمه شب، دوباره همون منادی صدا میزنه الا فلیقم او لیقم القانتون. نیمه شب که میشه، میگه اونهایی که اهل قنوتن، قانتین، اونهایی که 1 درجه بالاترن، حالا نیمه شبه، اونها بلند بشون. اونایی که نماز عشاشون میخونن و وترشون رو بعد از عشا میخوابن، دیگه بلند نمیشن. اونا نمازاشون رو خوندن، نماز مغرب و سنت‌های بعدیه و نماز عشا و سنت بعدش و نماز وتر رو خوابیدن. قسمت نیمه شب میگه الا لیقم القانتون، اونها بلند شدن. اینا هم یه مقدار نماز میخونن تا نزدیکای سحر، خواب بر اونها غلبه میکنه، میخوابن. دوباره میگه همون منادی از زیر عرش خدا صدا میزنه الا لیقم المستغفرون. اینجا دیگه آخرین نقطه هست، وقت سحره. شب خیز که عاشقان به شب راز کنن، گرد در بام دوست پرواز کنن. هر جا که دری بود به شب در بندن، الا در دوست را که شب باز کنن. میگه بلند میشن مستغفرون، همینجور سر به سجده طلب مغفرت میکنن. اونقدر به خدا نزدیک میشن با توبه و گریه میکنن. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند خداوند 3 تا صدا رو دوست داره، 3 تا صدا رو دوست داره، اونم در وقت سحر. یکی صدای اذان گفتن خروس، و یکی صدای تلاوت عبد با کلام رب العالمین، و یکی صدای آه و ناله انسان گناهکار سر تا پا تقصیر در وقت سحر که به درگاه خدا زاری میکند. میگه مستغفرین دیگه استغفارشون همینجور وصله با نماز شبشون تا اذان صبح. این 3 نفر. بعد میگه که فاذا طلع الفجر نادا منادن، میگه وقتی آفتاب طلوع کرد یا فجر طلوع کرد، نادا منادن، منادی صدا میزند الا لیقم الغافلون. 4مین گروه میگه وقتی فجر طلوع کرد، دیگه وقتی نمونده، میگه منادی از زیر عرش خدا صدا میزنه الا لیقم الغافلون. حالا غافلین بلند بشن.
خودش میگه که طوری بلند میشن از بسترشون مثل که مرده ها دست باچه از قبراشون بلند میشن. غافلون، الا لیقم الغافلون. بعد میگه که فیقومون من فروشهم کالموتی نشروا من قبورهم. عجب چیزهایی میگفتن بزرگان دین، چون دلشون به بالا مرتبط بود. میگه 4 چیز لازمه برای کسی که میخواد راه خدا را بره و موفق بشه. یکی اعتقاد صحیحی که در اون بدعت نباشه. باید بخونی اعتقاد چیه، بدعت چیه. دوم توبه نصوحی که بعد از اون به ذلت گناه برنگرده. سوم راضی کردن هر طلبکاری از بندگان خدا. اگر کسی میخواد توبه بکنه باید با حق و ناس همه تصفیه بکنه و حقشون بر بگردونه، تا حقی برش نباشه که وقتی میخواد توبه بکنه و به راه خدا هر ادامه بده حقی هیچ کسی برگردنش نباشه که سنگینی بکنه امروز و فردا فکرشو ذکرشو مشغول بکنه. و 4م تحصیل علم شریعت به قدری که بتوانید اوامر خدا به جا بیارید و از نواهی خدا دوری بکنید. و مشهور است که شیخ شبلی میگه که خدمت 400 تا استاد و عالم و شیخ کردم، 4000 حدیث ازشون حفظ کردم، از میان 4000 حدیث 1 حدیث رو انتخاب کردم و به اون حدیث عمل کردم و مابقی رو رها کردم. وقتی که خوب نگاه کردم که خلاص و نجات من تو همین 1 حدیثه و علم اولین و آخرین همش تو همین 1 حدیث جمع شده. اون حدیث چیست؟ بعد میگه به همین حدیث اکتفا کردم. حدیث اینه، پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند اعمل دنیا که به قدر مقامک فیها. برای دنیا تلاش بکن به اندازه مقامت در دنیا و برای آخرت تلاش بکن به قدر بقا و ماندنت در آخرت و برای خدا کار بکن به قدر حاجتت به خداوند و نیازت به خدا. چقدر انسان نیاز به خدا داره، پس همیشه باید در تلاش باشه که برای خدا خدمت بکنه. و عمل للنار به قدر صبر که علیها. و برای آتش جهنم میگه تلاش بکن به اندازه صبرت بر آتش. یه روز 1 چوب کبریت فقط زیر دستت بزن، چقدر صبر دارید؟ میگه برای آتش جهنم به اندازه صبرت تلاش بکن اگه صبر دارید. این بود خلاصه از چیزهایی که نوشته بودم. و یکی از علما به اسم فتحی یکن در کتاب قوارب النجات، قایق‌های نجات، گفته مداخل شیطان به نفس انسان 7 چیزه: 1 غضب، 2 کبر، 3 شهوت، 4 حسد، 5 عجله، 6 بخل، 7 سوء ظن. این 7 تا دره که باید قفلش بزنی که شیطان از اون در به نفس تو و داخل تو و درون تو نفوذ نکنه. از همه شما تشکر میکنم، خیلی حوصله کردید. ساعت 1:30 از امام جمعه محترم و برادر بزرگوارمون که بالاخره بزرگواری کردن و ادب به جا آوردن و حق مهمان رو ادا کردن و صحبت‌های خودشون رو کوتاه کردن، گرچه خیلی صحبت‌ها داشتن و اون حدیثی که بالای منبر ایراد نمودن خیلی شرح و تفصیل داشت که میتونستن بسط بدن، ولی خب واگذار کردن به بنده حقیر. امیدوارم که خداوند هرچی خوبی‌هایی که از زبان من آمد از جانب خدا بود و تأثیرگذار باشه در خود بنده و در شما، و اگر لغزش‌هایی و خطاهایی و خدای نکرده ناصواب بر زبان آمد از نفس اماره و شیطانی که وسواس الخناس است، که من به درگاه خدا پوزش می‌طلبم و از همه شما هم معذرت خواهی می‌کنم. قطعا این CD رو من دوباره چک می‌کنم، نگاه می‌کنم، اگه جای نیاز به حذف باشه حذفش می‌کنم و انشالله می‌فرستیم برای مدرسه در دسترس شما بزرگواران باشه. از حوصله همه شما تشکر می‌کنم. یک بار دیگه دست به هم بدید انشالله، دست قوی برای آباد کردن منطقه و برای آباد کردن جامعه خودتون و ماحولتون. برادرمون حسین از کورستان زنگ زدن، دیشب بود، گفت که شما میرید روی در؟ گفتم بله انشالله اگه خدا توفیق بده. هفته گذشته من میخواستیم بیام که همون لحظه‌ای که میخواستیم حرکت بکنیم دیگه یکی از جوانا که قومخی شما و خانمم بود به رحمت خدا رفت، دیگه نتونستیم.
و گفت که شما این هفته میای؟ گفتم ولی. گفت پس ما با دوستان جمع شدیم از کورستون میخوام بیایم. سبحان الله. نگفت که هر جا خودت مهمونی، ما هم هستیم، ما 20 نفریم 50 نفریم. فقط سوال میکنه شما امروز میرید؟ ما میخوام با دوستان از کورستون کسی اینا جمع بشیم. میان حالا نشسته دارم میبینمش. بعد تو تلفن میگه حالا ما هم که میایم ان شاءالله یه نوبت هم به ما بزن، رو سر ما رد میشید از بغل ما، یه نوبت هم به جوانای کسه بزن، ما مخلص همه هستیم. هر کاری میکنیم خودمون رو تقسیم بکنیم بازم کم میاریم. دیگه الان جمعه و شنبه نیست، شب و روز نیست، یک سره داریم میدویم. بازم به گفته شیخ بزرگمون خدا حفظشون بکنه، شیخ عبدالکریم، میگفت مردم فکر میکنن که ما کاری کردیم. میگو این همه تلاشی که مردم فکر میکنن تلاشه، هنوز نتونستیم بیش از 10% خواسته های برادران مسلمانمون تو منطقه و خواهراشون، بیش از 10% خواسته هاشون رو جواب بگیم. بنده همان به که ز تقصیر خویش عذر به درگاه خدای آورد، ورنه سزاوار خداوندیش کس نتواند که به جای آورد. من از پدرایی که ساعت 10 آمدن مسجد خیلی پوزش می‌طلبم، خیلی بزرگواری کردن، با مشکلاتی که دارن بالاخره نشستن. خداوند جزای خیر بهشون عنایت بفرماید.